سلام، منو پذیرا باشید از بلژیک، سرزمین آبجو، سیب زمینی سرخ کرده و شکلات و البته بچه جیشو. صبح ظهر از شبتون بخیر. هر ساعتی از شب روزی که برای دیدن این ویدیو به من ملحق شدید خوش اومدید. برای اونایی که من نمیشناسن، من نبی هستم و اینجا کانال نبی هابه، جایی که قراره کلی اتفاقای باحال بیفته. میگم اتفاقای باحال یعنی باحالا، قراره دوربین جایزه بدیم، قراره لپتاپ جایزه بدیم، قراره میکروفون جایزه بدیم اگر بشه، چون بسته‌بندیش بزرگه. میگم اگر بشه پی سی جایزه بدیم. خلاصه قرار کلی اتفاقای باحال بیفته. آنباکسینگ امروز در مورد محصولیه که شاید 10 سال پیش برای من فقط یه فانتزی توی فیلم‌های علمی تخیلی بود. یعنی یه ربات مستخدم، رباتی که میاد نمیدونم ظرفا رو میشوره، غذا میپزه، جارو میکنه، نمیدونم رخت خوابا رو مرتب میکنه، لباسا رو تا میکنه. اینا رو ما تو فیلم‌های علمی تخیلی میبینیم، درسته؟ ولی خب داره مثل این که به واقعیت تبدیل میشه و داره از آزمایشگاه دانشمندا به خونه‌های ما راه پیدا میکنه. امروز میخوام براتون یه ربات جارو برقی رو باز بکنم، بهتون نشون بدم، مشخصاتشو با هم بررسی بکنیم و ببینیم این محصول چقدر باحاله. آدم حس میکنه داره تو آینده زندگی میکنه. اگر ویدیوی ولاگ منو توی فروشگاه مدیا مارکت دیده باشید، همون ولاگی که توش رفتم دوربینای جایزه رو خریدم و دوربینایی که میخوام قرعه کشی کنم بهتون بدم، اگر اون ولاگو دیده باشید دیدید که من این جارو برقی رو بهش اشاره کردم و گفتم اینو خریدم. اما خب میبینید که بزرگ و سنگینه و من گفتم که پست برام بیاره. اینجا محصولاتی که از 20 یورو به بالا باشه اگر بخرید میتونید انتخاب بکنید که برید خودتون تو فروشگاه بردارید یا اینکه بگید پست براتون بیاره. و خب من انتخاب کردم که پست برام بیاره. این الان 2 روز رسیده ولی فرصت نکردم ویدیوشو بگیرم، ولی دل تو دلم نیست. خیلی مشتاقم که زودتر بازش کنم ببینم توش چیه. مثل همیشه باید از دوست و همکار گرامیم درخواست کنم که برای جعبه گشایی یا آنباکسینگ کمکم کنه. منظورم چاقو دست قرمز است. خب میبینید که این بسته بندیش خیلی بزرگه. اجازه بدید من یکم اینجا رو تغییر بدم تا شروع کنیم باز کردن جعبه. امیدوارم صدا هنوز خوب باشه. این بالا یه پاکت پلاستیکی هستش که فاکتورش رو توش گذاشتن. خب مثل اینکه یه جعبه داخل این جعبه هست. داخل این کارتون جعبه اصلی ربات قرار گرفته و واقعا تو این شرایط نمیشه اینو بازش کرد. اجازه بدید من جای دوربین رو عوض بکنم و با این جعبه سبزه در خدمتتون باشم. امروز میخوام تکنولوژی که تا همین چند سال پیش تو فیلم‌های تخیلی میدیدیم و آنباکس و بررسی کنم. جارو برقی رباتیک و هوشمند به نام آیروبات رومبا i7 پلاس. اولین جارو برقی رباتیک واقعا تمام اتوماتیک، تا حدی که حتی خودش میره و کیسه پر شدهش رو خالی میکنه. قبل از اینکه چیز بیشتری بگم بریم با هم ویدیوی معرفی این محصول رو ببینیم. چند سال پیش، شاید 8 تا 10 سال پیش فکر نمی کردم شاید یه روزی من این تکنولوژی که اون موقع به نظر یه ایده تخیلی می اومد رو تجربه کنم. ولی حالا این ربات جاروبرقی ما رو یک قدم به داشتن یک ربات مستخدم نزدیک کرده.
از جعبه خیلی بزرگ شروع میکنم که هر 4 طرفش عکس‌ها و مشخصات ربات رو چاپ کرده و شما میتونید عکس خود ربات و عکس استند تخلیه کیسه ربات رو ببینید. این امکان که ربات میتونه خودش کیسه آشغال خودش رو خالی کنه واقعا شگفت انگیزه که جلوتر بیشتر بهش میپردازم. اگه یک کلوزآپ از گوشه جعبه داشته باشیم میبینیم که محتویات داخل جعبه شامل خود ربات به نام رومبا i7 پلاس به علاوه ایستگاه شارژ خودکار و همراه استند دفع خاک و زبال است. سیم برق، 2 تا کیسه جارو برقی، مانع مجازی برخورد با دیوار، 2 تا باتری قلمی، 1 فیلتر اضافه و 1 بروس اضافه برای تمیز کردن گوشه ها. یه اشاره کوچولو هم داشته باشم که فرق مدل i7 و i7 پلاس تو استند تخلیه زبالشه. یعنی میتونید فقط ربات رو بدون استندش هم بخرید. به خاطر اینکه جعبه خیلی بزرگی داره مجبور شدم اون رو زمین باز کنم تا بتونم زاویه خوبی برای فیلم برداری داشته باشم. وقتی در جعبه رو باز میکنیم با 3 تا جعبه یا 3 قسمت کوچیکتر مواجه میشیم. از بالا این بخشی که بیشترین جا تو جعبه رو اشغال کرده در واقع استند تمیز کننده است. این جعبه وسطی اکسسوریاشه و این جعبه هم خود رباته. اجازه بدید اینا رو بیرون بیارم و بذارمشون رو اوپن تا بتونیم یه نگاه دقیق تری بهشون بندازیم. این پلاستیک محافظ استند رو که برداریم رخ کار معلوم میشه و به نظر فوق‌العاده میاد. از پایین استند شروع کنیم. اینجا جای چرخ‌های رباته که وقتی بخواد وارد این استند بشه چرخاشو اینجا گیر میده و سر جاش محکم قرار میگیره. این هم جای اتصال پورت ربات به استنده که در واقع از اینجا مخزن خودش رو تخلیه میکنه. بعد 2 تا کانکت برای شارژ داریم و بالاترش یه پنجره‌ای داریم که سیگنالی به ربات میفرسته تا ربات بتونه به طور اتوماتیک خودش رو درست تو جای مناسب پارک کنه و به شارژ و مسیر تخلیه زباله وصل بشه. این بالا یه سیل و آببند محکم وجود داره که باعث میشه هیچ ذره از گرد و غبار هنگام وکیوم کردن و تخلیه کردن مخزن ربات به داخل استند به بیرون درز نکنه. در داخل این مخزن یک کیسه هست که دور دهنه اون یه بخش لاستیکی برای آببندی کامل داره. این سیستم خیلی بهداشتی تر از سیستم‌های بدون کیسه که اصطلاحاً بهشون بگلس میگن هستن و باعث میشه از انواع آلرژی یا هر نوع ورود گرد و غبار موقع تخلیه مخزن جلوگیری کنه. چون به محض اینکه کیسه رو بیرون میکشید خودش اتوماتیک سیل و بسته میشه و هیچ گرد و غباری به بیرون کیسه نشت نمیکنه. بذارید نشونتون بدم راجع به چی صحبت میکنم. وقتی این دسته کیسه رو بکشید که کیسه رو از جاش در بیارید اتوماتیک این دریچه رو میبنده. پس از همون لحظه که بیرون میکشیدش درش بسته میشه و شما فقط بندازیدش تو سطل آشغال و تموم. جا زدن کیسه جدیدم نمیتونه از این راحت تر باشه. بذاریدش تو این بخش کشویی و تمام. میریم سراغ کوچکترین جعبه از بین 3 جعبه و میخوام کمی بیشتر راجع به مشخصات و توانایی‌های ربات صحبت کنم. میریم از چپ به راست. یک کیسه اضافه رو میبینیم. خیلی سریع میخوام به این بخش لاستیکی اشاره کنم که در طول عملیات مکش خاک و آشغال از ربات اصلی به استند نمیذاره هیچ غباری از این بین فرار کنه و همه چیز تمیز باقی میمونه. این درب کشویی هم بعد از اینکه کیسه پر شد باعث بسته شدن مسیر میشه و موقع دور انداختن کیسه خیالتون راحته که چیزی بیرون نمیریزه. یعنی از زمانی که ربات داره کار میکنه تا زمانی که داره خاک رو تو استند تخلیه میکنه تا زمانی که شما کیسه رو در میارید و دور میندازید به هیچ وجه با هیچ ذره‌ای از غبار در تماس نیستید و این فوق‌العاده عالی و نوآورانه است. در ضمن هر کیسه میتونه 30 بار تخلیه کامل مخزن داخل ربات رو تو خودش جا بده. یعنی ربات باید 30 بار پر و خالی بشه تا شما مجبور بشید کیسه رو عوض کنید. وقتی که 2 تا کیسه‌ای که همراه با ربات میاد پر شد و دور انداختید باید براش کیسه نو بخرید که تو بسته‌های 3 تایی اینجا تو بلژیک حدوداً 15 یوروه که میشه هر کیسه 5 یورو و قیمت خیلی خوبیه. بعد فیلتر اضافه رو داریم که 99% گرد و غبارهای ریز و حساسیت‌زا که از موجودات ریز میکروسکوپی به جا مونده رو به خودش جذب میکنه. این فیلتر از فیلتر موجود در سری 900 آیروبات کوچیک‌تره ولی در واقع بهتر عمل میکنه چون فشرده تره.
بعد برس اضافه برای جارو کردن گوشه ها رو داریم که کلاً همه این فضا رو اشغال کرده و دلیلش اینه که میخواستن مطمئن بشن که جایش خم نمیشه. ولی فکر کنم من دارم خرابکاری میکنم و موهای برس رو خم کردم. و اینجا یه وسیله خیلی باحال داریم به اسم دیوار مجازی که 2 مود داره. مثلا شما یه شومینه دارید و نمیخواید ربات بهش نزدیک بشه. این دیوار مجازی همینطور که از اسمش مشخصه نمیذاره ربات از محدودش رد بشه. انگار تو فضا یه دیوار ترسیم کنید. حالت دوم حاله مجازیه که از این وسیله مثلا تا شعاع 1 متر ربات وارد نمیشه. مثلا یه جایی یه ظرف غذای سگ دارید، اینو میذارید کنارش و ربات دیگه اونجا رو کاری نداره. و مثالهای دیگه که اینجا توضیح داده. 2 باتری قلمی داریم و کابل برق. اینا رو هم بذاریم کنار و بریم سراغ ستاره بی‌رقیب این محصول، در واقع خود ربات i7 پلاس. در کارتون مقوایی که کنار بره این کوچولوی خوشگل خودنمایی میکنه. میبینید واقعا جذاب و مدرن طراحی شده که کمی جلوتر بهش میپردازم. فعلا بذاریمش کنار. زیر ربات چند تا دفترچه هست. اولی راهنمای استفاده سریع دستگاه که راهنمایی میکنه اپلیکیشن آی ربات رو از پلی استور یا اپ استور دانلود کنید، استند رو به برق وصل کنید و چطور ربات رو شارژ کنید. اینو که بذاریم کنار میرسیم به 2 دفترچه راهنما، یکی برای خود ربات و دومی برای استند ربات. نهایتاً یه دفترچه راجع به وارانتی دستگاه داریم. همه اینا رو بذاریم کنار و برگردیم به ستاره ویدیوی امروزمون. اول از همه متوجه این دوربین میشید که شبیه دوربینیه که تو مدل 980 استفاده شده، ولی فرقی که داره دوربین کوچیک‌تره و در سطح پایین‌تری طراحی شده. در واقع بدون هیچ بیرون زدگی در طراحی زیبا و بی‌نظیر این ربات تلفیق شده. جالب اینجاست که این ربات فقط به تصاویر دوربین بسنده نمی‌کنه و از تکنولوژی VSLAM هم برای تشخیص موانع و دیوارها استفاده می‌کنه. در واقع با این 2، یکی سنسور تصویری و دیگری سنسور فیزیکی، با محاسبه فاصله ها یه نقشه کامل از ساختمان شما و اتاقها تو حافظه خودش ترسیم میکنه و مطابق نقشه‌ای که داره محیط رو تمیز میکنه. نهایتا شما میتونید اتاقها و محیطها رو مطابق با نقشه‌ای که ربات براتون کشیده اسم گذاری کنید و ازش بخواید که کدوم بخش‌های خونه رو تمیز بکنه. و مثلا میتونید برنامه‌ریزی کنید که دوشنبه‌ها و پنجشنبه‌ها پذیرایی و آشپزخونه رو جارو بزنه و یا مثلا سه‌شنبه‌ها و جمعه‌ها اتاق خواب‌ها و یا هر جور دیگه‌ای که شما بخواید. حیرت انگیزه نه؟ و خب آی ربات این کار رو از طریق اپلیکیشن کاربرپسند خودش به بهترین نحو انجام میده. خب این رو بچرخونیم و متوجه شدید که 3 دکمه روی ربات هستند. دکمه کلین، دکمه هوم و دکمه اسپات کلین. و متوجه شدید که حلقه دور دکمه کلین روشن میشه چون همه دکمه ها حساس به لمس یا تاچ هستند. در واقع به طور فیزیکی کلیک نمیشن. کار باحالیه که آی ربات برای مدرنیزه کردن یونیت انجام داده. وقتی ربات رو برگردونیم و نگاهی به زیرش بندازیم متوجه میشید که این 2 ناحیه کوچیک رو این زیر داریم که در واقع کلیف سنسور هستند. کلیف سنسور در واقع موقع جارو کردن فرش و یا جارو کردن سطوح در محیط‌های تاریک لبه ها رو تشخیص میده و باعث میشه که ربات از اختلاف سطح پایین نیفته. بعد این یه جفت چرخ فنری رو داریم که کمک میکنه ربات در ارتفاعهای مختلف کار کنه. مثلا وقتی ربات داره از کف سرامیک میره روی فرش یا رو موکت کلفت به راحتی این اختلاف سطح رو طی میکنه. اینجا برسای تمیز کننده گوشه دیوارها رو داریم که در واقع آشغالها رو از گوشه جارو میکنه و میرسونه به این برس سبز تمیز کننده. و این بالا هم یه چرخ کوچیک داریم که 360 درجه میچرخه و به ربات اجازه میده که راحت مانور بده. 2 طرفش کانتکت های شارژر رو داریم که به نظر به اندازه کافی بزرگ هستند که به راحتی با شارژر تماس برقرار کنند. این 2 رولر لاستیکی با فشردن این ضامن جدا میشه. 2 رولر لاستیکی با شیارهایی که برای جمع‌آوری بهتر آشغال و خاک طراحی شدن.
برگردوندنشون هم خیلی راحته. در واقع عکس هر رولر رو اونجا قرار داده که اشتباه جا نزنید. جدا از این انتهای هر رولر شکل خاص خودش رو داره و عملا نمیتونید رولر رو اشتباه جا بزنید. این توجه به جزئیات و اینکه تا چه اندازه تو طراحیشون همه چیز رو در نظر گرفتن شگفت‌انگیز و قابل تحسینه. میرسیم به این بخش که در مدل‌های دیگه‌ای از آیروبات مشابهش رو نمی‌بینیم و به این دلیله که این بخش برای تخلیه مخزن ربات توسط نیروی مکشه. می‌بینید اینجا نوشته دفع خودکار زباله. این بخش هیجان انگیز ماجراست و طبیعتاً من هم خیلی از این بابت هیجان دارم که ببینم چطور کار میکنه. برای بیرون آوردن مخزن ربات این دکمه رو فشار بدید و مخزن بیرون میزنه. بگیریدش و اونو بیرون بکشید. اگه یه نگاه نزدیکتر به این قسمت بندازیم میبینیم که فیلتر اینجا قرار گرفته. پس در واقع شما هیچ تماسی با خرده آشغال‌ها یا خاک‌های باقی مونده ندارید. حتی شما میتونید این بخش رو بشورید که تو مدل‌های دیگه نمیشه. چون تو این مدل موتور به اون بخش دستگاه منتقل شده. فقط باید خود فیلتر رو جدا کنید که به فیلتر آب نرسه. در واقع این انتقال باعث شده که ربات بی صداتر کار کنه. برای شستن مخزن اینطوری فیلتر رو در بیارید. این دکمه رو نگه دارید و این در رو باز کنید. حالا میتونید اون رو زیر شیر آب بشورید، بذارید خشک بشه، فیلتر رو برگردونید سر جاش و دوباره به ربات برش گردونید و بذارید ربات دوباره کارش رو طبق برنامه‌ای که داره انجام بده. یه تکنولوژی خیلی باحال، یه عملیات تمیز و بهداشتی و در کل آسایش و راحتی که با خودش میاره. به نظر من انتظاری که از یک ربات جارو برقی میره همینه. چیزی که انتظار داریم تو ربات‌های دیگه هم ببینیم. اول اینکه عملیات سخت جارو کردن رو به عهده بگیره و دوم اینکه عملیات تخلیه آشغال‌ها رو خودش انجام بده و ما مجبور نشیم با مخزن خاکی و کثیف ربات سر و کله بزنیم. تنها کاری که ما لازمه انجام بدیم هر از گاهی دستگیره کیسه جارو برقی رو بگیریم و بدون اینکه حتی چشممون به محتویاتش بیفته بندازیمش تو سطل آشغال. همین. خب بذارید اینو برگردونیم داخل ربات و حتما توجه کردید که اینجا یه انحنا داره که باید داخل ربات قلاب کنید و اگر مستقیم تو جاش هلش بدید جا نمیشه و نمیتونید جا بزنید. خب اساساً همه قسمت‌های ظاهریش رو توضیح دادم. دلم میخواد کمی در مورد CPU اونم بگم. در واقع مغز متفکر ربات. CPU که تو این ربات استفاده شده در رده CPU های موبایله. این CPU تصاویر یا بقیه سیگنال هایی که به ربات میرسه رو تحلیل میکنه و خودش نقشه خونه رو ترسیم میکنه. اتاق به اتاق اسم گذاری میکنه و برنامه ریزی میکنه که چه روزی چه کاری انجام بده. و مثل CPU کامپیوتر یا آیپد فرمور داره که میشه در آینده آپدیتش کرد. پس میشه انتظار داشت در آینده با همین ربات امکانات بیشتر و بروزتری داشته باشیم. خب همینطور که میبینید الان گذاشتم که ربات شارژ بشه و در واقع فقط کابلش رو زدم به برق. حتی لازم نیست خود ربات رو استند میزون کنم. به راحتی کانکتوراش وصل میشه و روشن بودن اون چراغ نشون میده که در حال شارژه. یه چراغ هم رو استنده. اپلیکیشن رو باز میکنیم و روی منوی 3 خط میزنیم. اگه اولین باری که اپلیکیشن رو باز میکنید با این منو و این صفحه مواجه میشید. خب اینجا یه اسم براش بذارید. من میذارم بندر 3 چون این نسل سوم از این نوع رباته و میزنم مرحله بعد که به وای فای کانکت بشه. پسورد وای فایتون رو میزنید. حالا ازتون میپرسه که ربات رو فعال کنید. برای این کار باید 2 تا دکمه کوچیک روی ربات رو 2 ثانیه با هم نگه دارید. خب من انجام دادم و میبینید که الان نور دور دکمه کلین آبی رنگ شده. حالا رو اپ دکمه کانتینیو رو میزنم رو این شکل و ربات رو به وای فای متصل میکنم. بعد از کمی انتظار وصل میشه. چک میکنه که آپدیت جدید داره یا نه. و بفرما ستاپ کامل شد.
اگر بخواید مخزن ربات به کیسه داخل استند تخلیه بشه، دکمه empty bin رو بزنید و تمام. خب صداش بلند بود، ولی بذارید بگم که یه جریان وکیوم خیلی قوی برای حدود 10 تا 15 ثانیه کار میکنه و تمام محتویات مخزن ربات رو به کیسه داخل استند میمکه. قبل از اینکه این ویدیو رو تموم کنیم یه نگاه گذرا به اپ بندازیم. اینجا میتونید بذارید خود ربات اتوماتیک تصمیم بگیره که کدوم بخش رو 2 بار جارو بزنه، یا خودتون بذارید رو 1 بار، و یا اگه به نظرتون یه اتاق خیلی کثیفه بذارید رو 2 بار. این دکمه هیستوری رباته که میگه کجا رو در چه تاریخ و ساعتی تمیز کرده. اینجا بخش برنامه زمانبندی رو داریم. اینجا بخش نقشه هوشمند رو داریم که میتونید بگید کدوم اتاق به خصوص در چه تاریخ و ساعت به خصوصی تمیز بشه. میبینید اینجا نوشته یه اتاق رو انتخاب کنید یا همه اتاقها رو. این بخش هرچی بیشتر تو خونه کار کنه بیشتر هوشمند میشه و حافظه‌اش پیشرفت میکنه. و این بخش مور یا بیشتر که به ستینگ دسترسی دارید و میتونید اسمش رو عوض کنید یا سریالش رو ببینید و اینجور تنظیما. میدونید وقتی این ربات رو دیدم یاد چی افتادم؟ یاد اون ربات کوچولوه توی کارتون والی. خود والی نه، اون رباته که رد پای والی رو پاک میکرد. ممنونم که با من تو این ویدیو همراه بودید. اگر خوشتون اومد از این ویدیو لطفاً لایک کنید که حمایت خیلی خوبیه برای من. اگر تا الان سابسکرایب نکردید لطفاً کانال منو سابسکرایب کنید تا ویدیوی جدید رو از دست ندید، به خصوص اون ویدیوهایی که مربوط به قرعه کشی و جایزه دادنه. امیدوارم تنتون سالم و لبتون خندون باشه و تا ویدیوی بعدی بدرود.